از الله متعال طلب دعا بکو که الله از تو، از زندگیت، از اعضایت، از وجودت خدمت دین بگیره. ما میبینیم بسیار مخلوق است ده هوام پرواز بکنه علمش، اما الله از وجودش خدمت دین نگرفته، در خدمت طاغوتا قرار گرفته، در خدمت او مردم قرار گرفته که اولین دشمن دین هستند. خدمت دین از پیش نگرفته. انسان باید بترسه، از الله متعال سوال بکنه که یا الله عمر مرا، وقت مرا ضایع دیر نکنی، در خدمت دین تو قرار بده. این دست خود انسان نیست. خود انسان تلاش میکنه، میبینه این قلب تو را که چه رقم نیت داری، چه قسم اراده داری، الله برات زمینه را مساعد میکنه. اسباب چه قسم استعمال میکنی، الله برات مساعد میکنه. بسیار سخت است، عمر تیر شده نیست. این روز مرا میگذره، خودت چی میگذره، برای چی میگذره، برای کدام هدف میگذره، این خیلی اهمیت داره.